سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. ایام بکام، منصور هستم. یه بار دیگه با یه ویدیو در خدمتتونم. این دفعه ویدیو مرتبط به ماهیگیری هست ولی خود ماهیگیری رو انجام نمیدیم. راجع به آماده کردن تخم ماهی سمن برای تومه است. ویدیوهای قبلی من رو اگر راجع به سمن دیده باشین، این ماهی‌ها رو میتونیم توی خود دریاچه اونتاریو یا رودخونه‌هاش بگیریم. توی رودخونه‌ها معمولاً موقعی هست که این ماهی‌ها واسه تخم‌ریزی میان توی ماه‌های آگوست، سپتامبر و بعضی موقع حتی تا اکتبر. و وقتی که میرسن ماهی‌های ماده تخمشون رسیده، آماده است که تخم‌ریزی بکنن. تا چند کیلوی ماهی ماده میتونه تخم داشته باشه و اگه یه دونه از اینا رو صید بکنین و تخمش رو عمل بیارین، میتونین شاید تا 10 سال حتی استفاده کنین، چون مقدار تخمش زیاده و اونقدر مصرف نمیشه. این ماهی‌ها رو وقتی تخمش رو عمل آوردیم توی توریای کوچیک میپیچیم، چند تاشو 4-5 تا دونه‌شو و میزنیم سر قلاب به عنوان تومه استفاده میکنیم. فوق‌العاده خوب جواب میده برای صید ماهی قزل‌آلا که معمولا بعد از ماهی سمن وارد رودخونه میشه. ماهی وقتی وارد رودخونه شدن، ماهی سمن، بعضیا من دیدم تخمش رو میگیرن استفاده میکنن، میخورن به عنوان غذا، مثل خاویار در واقع استفاده میکنن. اما من فقط برای تومه میخوام استفاده کنم. یه نکته‌ای که بگم این هست که وقتی ماهی رو صید میکنین اجازه ندارین که تخمش رو در بیارین و لاشش رو کنار بندازین. باید حتما لاشش رو با خودتون ببرین، حالا خونه یا اینکه استفاده کنین یا بدین به کسی یا اینکه توی مثلا باغچه بعضیا حتی به عنوان کود استفاده میکنن. خلاصه این پروسه از کنار رودخونه شروع میشه. منم امروز اومدم کنار رودخونه که یکی از ماهی‌های ماده رو صید کنم و تخمش رو بگیرم. حالا کل مراحل گرفتن و آماده سازی و تا آخرین مرحله رو به شما نشون میدم توی ویدیو. خب بچه‌ها ببینید، من اینجا یه ماهی سمن گرفتم، تخمش رو در آوردم. این یه تیکه از تخم، نصف تخمشه که یه قشای خیلی نازکیش هست به اسم اسکین و میبینید لایه لایه است، خیلی زرد رنگ و خوشگل. این هنوز یک دو هفته کار داره که از بدن ماهی رها بشه. وقتی این ماهی کامل به بلوغ کامل رسید، تخمش به این صورت در میاد. ببین این از یه ماهی دیگه است، کامل جدا جدا، و اینا از ماهی خارج میشه و تخم‌ریزیش به این صورت انجام میشه. هر دوی اینا خوبه به عنوان تومه و روشش یک کمی فرق میکنه آماده کردنش که توی ویدیو نشون میدم. اولین کاری که میکنم اینا رو توی آب خود سرد رودخونه میشورم که هم خونش بره، همین که یه قشای خیلی نازکه ولی محکم روی این تخم ماهی تشکیل میشه که باعث میشه استحکامشون رو حفظ بکنه. تخم ماهی رو میذاریم روی یخ، یه بطری یخ هم کنارش رو بریم خونه. خب بچه‌ها الان رسیدم خونه، میخوام تخم ماهی رو شروع کنیم به آماده کردن. چیزایی که لازم داریم: آب خنک بدون کلور، نمک بدون یود، ترجیحاً نمک کوشر اگه دارین، و کاسه و یه دونه سبد که بتونه تخم ماهی رو توش آب کش کنیم. الان نشونتون میدم که باید چیکار بکنیم. خب این تخم ماهیایی است که آوردیم. ببینید چون توی آب سرد گذاشتیم خودشون یک کمی سفت شدن، خیلی حالت ارتجاعی پیدا کردن. حالا کاری که میکنیم، اونایی که توی این ممبرین، توی این پوسته هست، اونها رو باید جدا بکنیم. بهترین کار اینه که با یه قاشق بگیریم، به این صورت چند تا یا اگه بشه ترجیحاً دونه دونه همه رو جدا بکنیم.
یه مقداری کار میگیره ولی بعدا کارمون خیلی راحت تر میکنه. خب برای درست کردن آب نمک ترجیحاً آب معدنی استفاده کنید، آب بدون کلور، و فوق اشباعش میکنیم از نمک. اونقدر نمک بدون یود میریزیم توش که دیگه نمک حل نشه، ته‌نشین بشه در اون. برای نمک هم نمک بدون یود، یا اینجا من نمک کوشر استفاده میکنم. اوکی، کیپ میکسینگ ایت. خب این تخم ماهیایی هست که جدا شده از پوست، دونه دونه شده بیشترش. اینم آب نمکمون، میبینید تهش نمک هست، یعنی نشون میده که فوق اشباع شده. من چند تا دونه از تخم ماهی رو قبلا انداختم که نشون بدم چی پیش میاد توی این پروسه. اینا رو توی این آب میریزیم و وقتی نمک رو جذب کرد شناور میشه. اون موقعی هست که کیورینگش یا تریتمنتش تموم شده دیگه و آماده استفاده است. فقط بعدش کافیه که با آب معدنی 2 مرتبه بشورینش، با آب معدنی خنک، و توی بگای کوچیک، توی پلاستیکای کوچیک یا ظرفای کوچیک شیشه‌ای بریزین که هر بار خواستین مصرف کنین یه مقدارش بردارین و این دیگه قابل استفاده است. خب ببینید تخم ماهی دیگه کیور شده، همش شناور شده، آماده است که شسته بشه با آب معدنی و یه کمی آبش گرفته بشه با یه توری چیزی و بره توی بگ. خب تخم ماهی آماده شده. اینم نمک‌های اضافی، اینا رو میشوریم و دیگه آماده است که بسته‌بندی بشه. خب بچه‌ها توی این فاصله که این تخم ماهی داشت کیور میشد توی یخچال 40-50 دقیقه، من رفتم دوشی گرفتم، از اون لباس ماهیگیری هم در اومدم. حالا محصول رو نشونتون میدم. اینم تخم ماهی‌ها بسته‌بندی شده، 6 هفته بسته شد. هر کدوم از این بسته‌ها میتونه حداقل 1 سال دوام بیاره. اینجا گفتم بد نیست یه تخم ماهی نشوندم مال 7-8 سال پیشه. ببینید به همین روش کیور شده، خیلی خوب شکل خودش رو نگه داشته. وقتی نمک میگیره این حالت رو داره و انگار تازه است بعد از 7 سال. اینا هم من انتظار دارم که 7-8 سالی دوام بیارن. یه روش دیگه کیور ماهی رو بهتون نشون ندادم، اون خیلی راحت تره و اونم خوب جواب میده. ببینید این هاست محصولش، و توی این روش فقط نمک خشک رو میریزین روی تخم ماهی، اونقدر نمک میریزین که اینا کامل پوشش داده بشه. بعد از 1-2 ساعت نمک رو ازش جدا میکنین با یه الکی چیزی و این تخم ماهی به این صورته و به محض اینکه رفت توی آب شکل اصلی خودش رو 2 مرتبه پیدا میکنه. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. اگر مخصوصا منطقه‌هایی هستین که ماهی سمون دارین بتونین با این روش تخم ماهی رو کیور کنین و برای صید یا هر کاری ازش استفاده کنین. اگه دوست داشتین ویدیو رو لطفاً لایک و سابسکرایب یادتون نره. بازم کنار آب میبینمتون.